خیلی هستن وقتی ماه رمضان میاد میخوان لاغر بشن، ولی گاهن نتیجه عکس میده و حتی چاق‌تر هم میشن. توی ویدیو میخوایم چند تا راهکار ساده رو بگیم که اگه میخوان توی ماه رمضان در کنار روزه گرفتن لاغر هم بشین به کارتون میاد. اول از همه بدونیم کاهش وزن با روزه کاملا علمی هست و اصلا جزء رژیم های فاستینگ محسوب میشه. در خصوص انواع رژیم های فاستینگ ما یه پلیلیست داریم، لینکش رو توی توضیحات ویدیو قرار میدیم، دوست داشتین اون رو ببینید. ولی خب چند تا راهکار کلی اگه بخوایم خدمتتون بگیم، اول از همه برنامه‌ریزی منظم است. برنامه‌ریزی منظم یعنی چی؟ یعنی اینکه شما بدونید وزن الانتون دقیقاً چیه و به چه وزنی می‌خواید برسید. اینکه ما چه وزنی برامون خوبه و چجوری تخمین بزنیم چقدر حالا اضافه وزن داریم یا چاق هستیم و ما یه ویدیو جداگونه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. ولی به طور کلی اینو در نظر بگیرید ما مجاز هستیم در یک ماه چیزی بین 2 تا نهایت 4 کیلو وزن کم کنیم و قرار نیست با یه روزه گرفتن مثلا ما 10 کیلو وزن کم کنیم. از طرف دیگه باید حتما یه برنامه‌ریزی غذایی منظم برای وعده‌های سحری و افطاریمون داشته باشیم، یعنی بدونیم دقیقاً قراره مثلا برای این هفته سحری چی بخوریم، افطاری چی بخوریم. چون اگه اینها رو تنظیم نکنیم معمولا اینجوریه که شما یهویی سحری بلند میشید و خب هیچ غذایی هم نیست، میخواین خب تو عمل انجام شده قرار میگیرید، یه غذای خب سریع آماده بشه جزء خانواده فست فودها است که معمولا روغن زیادی هم داره. حالا میخواید یه سوسیسی درست کنید یا حالا کتلتی درست کنید و زیاد اون غذای رژیمی نمیشه. ولی اگه براش برنامه‌ریزی داشته باشین، وقتی شما روی کاغذ میارین معمولا غذاهای کم چربتر رو انتخاب میکنید. از طرفی حتما باید منظم وزن بگیرید، یعنی بگین مثلا من هفته یک بار یا 2 روز یه بار 3 روز یه بار این ساعت از روز میرم وزن‌گیری میکنم. این برنامه‌ریزی خیلی به شما کمک میکنه که یک هدف عملی‌تری داشته باشید. دومین نکته مهمون اینه که سراغ رژیم‌های حذوی نرید. رژیم حذوی یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا شما بیاین بگید من وعده سحری رو کلا نمیخورم و در طول ماه لاغر میشم، یا اینکه مثلا بیاین یهویی تصمیم بگیرین گیاهخوار بشید و گوشت نخورید، یا اینکه تصمیم بگیرید نون و برنج رو حذف کنید. اینا همش رژیم‌های حذویه و اگر شما از قبل این کار رو انجام نداده باشید، خود فاستینگ و روزه گرفتن داره یه شوکی به بدن شما وارد میکنه و وقتی شما بار رو مضاعف میکنید، خب بدنتون خیلی زود خالی میکنه اصطلاحاً و کم میارید و به یه هفته نمیکشه که به شکست میخوره. تنها چیزی که ما مجاز هستیم حذف کنیم بحث قندهای ساده هست، به خصوص قندهایی که به غذا اضافه میشه. چون نه تنها این قندها خودشون باعث التهاب در بدن میشن، باعث میشن ما دچار چاقی‌های مقاوم بشیم. یعنی هر چی شما رژیم میگیرید، این قندهای اضافه به خاطر اون التهابی که تو بدن ایجاد میکنن نمیذارن شما لاغر بشین و اصطلاحاً استوپ وزنی میگیرید. حواستون باشه وقتی میگیم قند اضافه فقط منظور شکر نیست. شما اگه عسل یا شیره انگور و شیره خرما به حالا فرنیتون یا غذاتون اضافه کنین، جزء اون قندهای اضافه میشه. با این حال اگه دوست دارید حتما شیرینی ها رو میل کنید و خب حالا توی برنامه غذاییتون باشه، ما یه ویدیو جداگونه داریم که تعیین میکنیم دقیقاً چقدر قند مصرفش در روز میتونه مجاز باشه و زیاد برامون اشکال نداشته باشه که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. کار بعدی و مهمی که باید انجام بدیم اینه که یک بشقاب غذایی صحیح در وعده‌های افطاری و سحری بچینیم. یعنی چی؟ یعنی اون بشقاب غذاییتون رو در نظر بگیرید از اون وعده‌ای که میل می‌کنید. باید چیزی حدود 1/4 تا 1/3 از گروه پروتئین ها باشه. پروتئین های مثل گروه گوشت ها، حالا مثل گوشت مرغ، گوشت قرمز یا حالا گوشت ماهی، تخم مرغ، حبوبات، اینها باید قرار بدید. چرا که ما در وقتی رژیم کاهش وزن داریم، خب معمولاً عضله از دست میدیم و پروتئین ها خیلی کمکمون میکنن که اون عضله بدن تا حد امکان حفظ بشه. از طرفی باید نصف بشقابتون رو سبزیجات و میوه و به خصوص سبزیجات قرار بده، چون کالریشون هم کمتره، چه به صورت پخته چه به صورت خام. حالا ممکنه سبزی خورشتی باشه، ممکنه به صورت سبزی خوردن باشه، ممکنه شما سالاد دارین میل میکنید، سالاد میوه ها و سبزیجات. باید نصف اون وعده غذایی یا نصف بشقابی که میچینید تقریبا از سبزیجات باشه و 1/4 باقی مونده تعلق میگیره به غلات. یعنی سهم غلات مثل نون، برنج، ماکارونی، سیب زمینی زیاد نیست تو این بشقابی که میچینیم. علاوه بر این بشقابی که هست، ما یک واحد لبنیات هم تو هر وعده سحری و افطاریمون داریم، حالا چه به صورت ماست چه به صورت شیر، ولی حتما باید از نوع کم چرب باشه. دقت کنین منابع کلسیم خیلی به ما کمک میکنن که وزنمون بهتر کم بشه. مصرف مایعات رو فراموش نمیکنیم، چرا که هیدرات موندن خیلی به بدن کمک میکنه هم حس سیری بیشتری داشته باشین، هم متابولیسم بدن صحیح‌تر اتفاق بیفته و اون روند کاهش وزن بهتر انجام بشه. در کنار این نکات غذایی حتما باید یک ورزش منظم هم در
نظر بگیرید. حالا منظور از ورزش این نیست که برید 2 استقامت شرکت کنید، ولی بهتره بعد از افطاری به خصوص که یکم توان انرژی بیشتره، حتما سعی کنید یه پیاده روی در حد نیم ساعته یا حتی اگه بتونید یکم دوی مثلا در حد جاگینگ، یعنی مثلا دوی با شدت تندتر هم انجام بدین، خیلی به کاهش وزنتون کمک میکنه. علاوه بر اون به خوابتون هم کمک میکنه، چون خواب کافی تو این دوران برای ما خیلی مهمه، چون ما قراره نصف شب هم بلند شیم دیگه و وقتی خوابمون به هم بریزه خب باعث میشه تعادل هورمونی توی بدن به هم بریزه و اون سه هورمون‌های استرس مثل کورتیزول و اپینفرین، نورپینفرین توی بدن زیاد بشه و باز ما دچار چاقی‌های مقاوم بشیم. به خاطر همین سعی می‌کنیم یک الگوی خواب مناسب هم داشته باشیم و اگه خب خوابمون کافی نیست توی روز، بخشی از روز شما میتونید خب یک مقداری استراحت کنید تا جبران اون استراحتی که نتونستین شب بکنید بشه. و نکته آخری که میمونه استفاده از انواع مکمل‌های لاغری و دمنوش‌های لاغری هست. دقت کنید اگر تا حالا از اینها استفاده نمی‌کردید به صورت منظم، باز تو این ماه اضافه نکنید به رژیم فستینگتون یا روزه‌داریتون، چون باز داره شوک اضافه به بدنتون وارد میکنه. به خصوص مکمل‌ها، در خصوص دمنوش‌ها و داروهای گیاهی نگاه یه مقدار ساده‌شو شما مجازه. اینکه چه حالا ترکیبات گیاهی هم اصلا کمک کننده تر هستن، ما یه ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، بهتون میگه چه ترکیبات گیاهی برای لاغری کمک کننده هستن. ولی دقت کنید حالا ترکیباتی مثل سرکه سیب هست، دارچین هست، چای سبز هست، برخی از این ترکیبات مدرن، یعنی باعث میشن شما آب زیادی از دست بدین. قهوه این مدلیه، چای سبز این مدلیه، به خاطر این مصرف زیادش تو این ماه در کنار رژیم روزه‌داری شاید زیاد توصیه نشه و باعث بشه خب شما احساس تشنگیتون افزایش پیدا کنه. امیدوارم 4-5 تا نکته‌ای که گفته شد به دردتون بخوره.